سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه چیز حدود 115 روز توی قرنطینه بودیم و امروز قراره که بریم بیرون. دیشب داشتم فکر می‌کردم که اولین جایی که آدم بخواد بره بعد 115 روز توی قرنطینه بودن کجا باشه بهتره. تصمیم گرفتم که استور باشه. دیشب آیفون 12 که قولش داده بودم براتون تهیه کردم. الان داریم میریم که حاضر بشیم و بریم پیکاپش کنیم. هوش یه 3-4 دقیقه به 6 بعد از ظهر 30 اکتبر جمعه. هولوش 3 رو دیگه وقت دارم برم بگیرمش. بریم ببینیم چی میشه. بچه ها بالاخره بعد از یه سری بالا پایین ها و تو صف وایسادن ها و محدودیت هایی که به خاطر کرونا هست موفق شدم برم داخل و با یه مقدار تأخیر آیفون رو تحویل بگیرم. آیفون 12 رو که دیشب سفارش داده بودم اینجا خدمت شماست. خب بریم سراغ کیفی که اصلا به من تحویل داده ببینیم توش چی داریم. اپل عزیز، آیفون 12 آبی که انشالله از امشب اینم کارای
آنباکسینگ اینا شروع میکنم انجام دادن. همینطور که میبینید زخامات جعبه حسابی کمتر شده. اپل تصمیم گرفت که شارژر رو حذف بکنه و کابل شارژ میذاره داخل گوشی بعد این که احتمالاً اونم تا 1-2 سال دیگه حذف میشه و همه میرن سمت شارژ 20. غیر از این چیز خاصی دیگه نداره. آماده باشیم که انشالله به زودی ویدیوشو آنباکسینگ و بررسی و همش رو یکی یکی با هم پیش میریم انجام میدم و میذارم روی کانال. بریم خونه.